تب دنگی بیماری هستش که الان در حال حاضر خیلی شایع شده و میتونه خیلی خطرناک باشه. برای اینکه چجوری با این تب بتونین مقابله کنین این ویدیو رو از دست ندین و تا آخر ببینین چون مطمئنا براتون مفیده. به نام خدا سلام، من سانا زمینی هستم، متخصص سجود تراپی. امروز میخوام در مورد این بیماری که جدیداً توی ایران شایع شده باهاتون صحبت بکنم. این بیماری هستش که همینطوری که میدونین از طریق یک پشه به اسم آیدس میاد انتقال پیدا میکنه و خیلی ها ممکنه درگیرش بشن. این بیماری معمولاً در قسمت‌های استوایی خیلی رواج داشته و این پشه ها اونجاها بودن ولی به تدریج به قسمت‌های دیگه دنیا اومده و کشورهای مختلف درگیر این ماجرا شدن. معمولاً شهرهایی که کنار دریا هستن خیلی با این بیماری سر و کار دارن و ممکنه که این پشه ها در اون قسمت ها بیشتر بشن. چند تا نکته مهم میخوام بهتون بگم. بعدش بریم سر وقت راهکاری که سجود میتونه بکنه برای برطرف کردن این مشکل. اول از همه این که سعی کنید پیشگیری کنین از اینکه این بیماری رو بگیرید. چجوری میتونین پیشگیری کنین؟ ببینید این پشه ها معمولاً توی جاهایی هستن که شما آبهای راکد داشته باشید. مثلا آب زیر گلدونتون رو خیلی سریع عوضش بکنین. اگر توی منطقه هایی هستین که مرداب زیاد داره سعی کنین که با لباسی که آستین کوتاه هست یا اینکه بدنتون یه مقداری مشخص هست اون طرفا زیاد نرین. سعی کنین که بهداشت فردیتون رو رعایت بکنین و همیشه سعی کنین که از مناطقی که این پشه اونجا دیده شده فاصله داشته باشین و به اون مناطق نزدیک. حالا در صورتی که شما پیشگیری کردین و خدای نکرده درگیر این همچین مشکلی شدین، علائمی که این بیماری داره رو الان خدمتتون میگم. اولا ممکنه تب بکنین، یعنی که قبلش هیچ مشکلی توی بدنتون نباشه، یه دفعه یهو شب که خوابیدین صبح که از خواب بیدار میشین میبینین دچار تب شدین. یک نکته مهم دیگه هم که هستش و شما باید در رابطه با تب دنگی در نظر بگیرین اینه که این بیماری فقط از طریق پشه بین دو نفر منتقل میشه. یعنی شما اگر که ببینین که یک بیمار تب دنگی هستش بهش نزدیک بشین یا بهش دست بزنین یا هر ارتباطی باهاش داشته باشین شما ازش نمیگیرین. حتما باید یک پشه بیاد اون رو نش بزنه و پشه آیدس باشه و اون پشه وقتی بیمار رو نیش زد بعدش بیاد شما رو نیش بزنه که بتونه اون بیماری رو به شما انتقال بده. این بیماری ویروسی هستش و نحوه برخورد باهاش بیشتر از طریق بیماری‌های ویروسی هست. و نکته مهم دیگه هم که باید بدونین اینه که در طب رایج فعلا درمان قطعی برای این ماجرا وجود نداره و بیشتر درمان به صورت حمایتی هست. سعی میکنن پزشکان که قسمت‌های مختلف بدن اگر تحت تاثیر این ویروس قرار گرفته رو کنترل بکنن و سعی کنن مشکلات کمتری توش به وجود بیاد، ولی باید این بیماری دوره خودش رو طی بکنه. در 80% موارد فقط توی همون تب اولیه میمونه و زیاد مشکلی ایجاد نمیشه. ولی در بعضی از موارد اگر سیستم ایمنی بدن پایین باشه یا اینکه بیماری زمینه‌ای داشته باشید ممکنه که توی مرحله بعدی بره و اون مرحله بعدی خیلی مشکل ممکنه برای فرد ایجاد بکنه. در صورتی که دچار تب شدین 2 تا کار هست که من بهتون پیشنهاد میکنم حتما انجام بدین. اگر تب داشتین سعی کنین که با سیاه کردن قسمت بالای نوک انگشتتون مقدار تب رو توی بدنتون کنترل کنید و اجازه ندین که تبتون خیلی بالا بره، چون که بالا رفتن زیاد تب ممکنه که ایجاد تشنج بکنه و مشکلات دیگه‌ای رو براتون ایجاد بکنه. با توجه به این که این مشکل یک مشکل ویروسی هستش و ما برای برطرف کردن هر ویروسی در بدن توی سجود راهکار مناسبی داریم و اون هم استفاده از نقاط انرژی پایه هست. نقاط انرژی پایه رو در کف دست و در پشت دست قرمز کنید، فلفل سیاه نکوبیده بچسبونید. با توجه به این که تب دنگی در دورانی که توی بدن داره فعالیت میکنه ممکنه باعث پایین رفتن فشار خون بشه، پس بنابراین اگر که فلفل سیاه نکوبیده بچسبونید روی قسمت هایی که مربوط به نقاط انرژی پایه هست هیچ مشکلی براتون ایجاد نمیکنه، حتی اگر در حالت عادی فشار خون بالا داشته باشید، چون به هر حال این بیماری فشار خون شما رو پایین میاره.
اولین کاری که این تب میکنه اینه که به سلولهای خونی شما حمله میکنه و باعث میشه که قسمت‌های مختلف مربوط به گلبول سفید، گلبول قرمز و پلاکت‌های شما مواجه با مشکل بشه. برای اینکه این مشکل رو برطرف بکنیم بهتره که روی نقاط انرژی پایه حتما کار بکنید. اجازه بدین که تا جایی که میشه این روی دستتون باشه، یعنی اگر کمرنگ شد قرمزیش دوباره رنگش رو با ماژیک قرمز بکنید. هر 8 ساعت یک بار فلفل سیاهاتون رو بندازین دور و با فلفل سیاهای جدید جایگزینش بکنید. تب دنگی افراد رو دچار سردردهای شدیدی میکنه که این سردردها در پشت چشم معمولا ایجاد میشه. سردردهای خیلی بدی هست و اذیت کننده است. برای برطرف کردن این سردردها هم میتونید روی انطباق سر کار بکنید، یعنی این قسمت‌های انطباق سر رو یا از گیره استفاده بکنید و تحت فشارش قرار بدین، یا اینکه با استفاده از فشار دادن نقطه هیگو که عکسش رو براتون میفرستم سعی کنید که سردردتون رو آروم کنید. فقط از استامینوفن استفاده کنید. اگر خواستین از قرص خاصی استفاده کنید برای سردردتون، چون که قرص‌های بروفن یا آسپرین ممکنه که شما رو دچار خونریزی درون رگ‌هاتون بکنن و مواجه با مشکلات دیگه‌ای بشین. حتما با پزشک در ارتباط باشین، ولی این کارهایی که بهتون گفتم برای پیشگیری از این هستش که شما به مرحله دوم وارد بشید. مرحله دوم تب دنگی معمولا خیلی شدیده و شما رو دچار خونریزی‌های مختلف ممکنه بکنه. این خونریزی‌ها ممکنه در گوشتون ایجاد بشه، در چشمتون ایجاد بشه، در دهانتون، در قسمت‌های مختلف بدنتون خونریزی ایجاد بشه. ممکنه که مشکلاتی در پوستتون ایجاد بشه به این ترتیب که سطح پوستتون قرمز بشه و جزیره‌های سفید سفید توی قسمت‌های مختلف پوستتون ایجاد بکنه. اگر که دچار مشکلات پوستی شدین انطباق ریه‌تون رو به این ترتیب ماساژ بدین. به این ترتیب از پایین به بالا انطباق ریه رو ماساژ بدین تا اینکه بتونید مشکل رو برطرف بکنید. بهتون توصیه میکنم اگر که تب دنگی دچار مرحله دوم شد با هیچ خود درمانی نمیتونین ماجرا رو برطرف بکنین. شما بهتره که به پزشک حتما مراجعه بکنید و تحت درمان قرار بگیرید، چون که در این حالت موقعی هستش که شما تمام گلبوله‌های قرمز و سفید خونتون ممکنه دچار مشکل شده باشه و بهتره که تحت نظارت پزشک باشین و لازم باشه که سرم بهتون وصل بشه و مراقبت‌های ویژه‌ای پزشکی داشته باشید. مواردی که بهتون گفتم رو هم انجام میدین چون میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. پس نتیجه میگیریم که قبل از اینکه نتیجه رو بگم، اگر که تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین کانال رو سابسکرایب بکنین و اگر از این ویدیو خوشتون اومده لایک کنین و برام کامنت بنویسین، چون من با دیدن اون خیلی خوشحال میشم و به من انگیزه میده برای ادامه کارم توی ضبط چنین ویدیوهایی. نتیجه گیری که میکنیم اینه که با کارهایی که توی سلوک بهتون گفتم که یکیش این بود که با سیاه کردن قسمت نوک انگشتتون تب رو کنترل بکنید، با تقویت نقاط انرژی پایه با ماژیک قرمز و چسبوندن فلفل سیاه نکوبیده میتونین پیشرفت ویروس رو در بدنتون بهتر بکنین، سیستم ایمنیتون رو ببرین بالا. همچنین میتونید در کنارش از ویتامین C یا اینکه چیزهایی که سیستم ایمنی رو بالا میبره هم استفاده بکنین که وارد مرحله دوم نشین. اگر که در مرحله دوم وارد شدین، علاوه بر این که این کارها رو انجام میدین، حتما به پزشک هم مراجعه کنین. همینطور که بهتون گفتم تعداد خیلی زیادی از افراد وارد مرحله دوم نمیشن و خیلی راحت بعد از اینکه این مرحله تب رو گذروندن حالشون خوب میشه. شما میتونین با استفاده از این روش‌های سجود به بدنتون کمک بکنین که جزو اون 80% اولیه باشین. برای اینکه بتونین مشکلاتی که روی خونتون ایجاد میشه رو هم برطرف بکنین، میتونین انطباق قلبتون رو به این ترتیب ماساژ بدین. ماساژ دادن انطباق قلب در جهت عقربه‌های ساعد میتونه به شما کمک بکنه که وضعیت خونتون رو بهبود ببخشین. همچنین میتونید روی این قسمتی که مربوط به قلبتون هست دونه‌های زرشک بچسبونید و میتونه به شما کمک بکنه که گردش خونتون خیلی بهتر انجام بشه و کمتر صدمه ببینه سیستم خونرسانی بدنتون رو. امیدوارم که با توجه به
دستوراتی که وجود داره برای پیشگیری از ابتلا به بیماری دنگی، هیچ کدوم شما درگیر این بیماری نشید. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا اینجا با من همراه بودین. تا ویدیوی بعدی که میخوام ادامه مباحث مربوط به مریدین ها رو باهاتون مطرح بکنم، همه شما دوستان عزیز رو به خدا میسپارم. فراموش نکنین که این ویدیو رو به دوستان خودتون هم به اشتراک بگذارین و اون افراد رو به کانال رو دعوت بکنین تا اینکه بتونن از این روش ها استفاده بکنن و انشاءالله جامعه‌ای سالم داشته باشین. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.